وقتتون بخیر. با جلسه سوم از دوره مقدماتی ترید کریپتو در خدمتتون هستیم و این جلسه قراره بریم سراغ تریدینگ ویو که ابزار اصلی ماست. همه چیز ما تریدینگ ویو، چارتامون اینجا تحلیل میکنیم، همه چیز رو اینجا بررسی میکنیم و بعد میریم داخل صرافی ترید رو انجام میدیم. به این نکته دقت داشته باشین، تریدینگ ویو اکانت رایگان داره و لازم نیست حتما اکانت بخرید و تفاوتی که داره اکانت پولی و اون اشتراکی که میخرین یه سری امکانات بیشتری بهتون میده، اما به این شکل نیست که اگر اکانت رایگان رو داشته باشید نتونید کار کنید یا کارتون راه نیفته. به نظر من اکانت رایگان کافیه و با همین میتونید همه کاراتون رو انجام بدید و در آینده اگر دوست داشتید درآمد خوبی داشتید میتونید اکانت پولی رو هم تهیه کنید و استفاده کنید. آدرس سایت رو هم که اینجا براتون نوشتم. باید با ایمیلتون یک اکانت درست کنید و اکانت رایگان هم هست، نیاز نیست هزینه پرداخت کنید. قسمت‌های مهمی که ما داخل تریدینگ ویو داریم نوار ابزاره که در سمت چپ سایت برای ما قرار گرفته، واچ لیست ماست که سمت راسته و 4 تا کندلا که وسط صفحه است و من اینو روی خود چارت تریدینگ ویو بهتون توضیح میدم. و نوار پایین ساعت و تاریخ رو به ما نشون میده و نوار بالا تایم فریم و اندیکاتور و بقیه آپشن ها رو به ما نشون میده. بریم رو سایت تریدینگ ویو و چارت رو بیاریم و اونجا بهتون توضیحات کامل رو بدم. خب دوستان، همونجور که میبینید سایت تریدینگ ویو این بالا میبینید من اکانتم رو ساختم و اومدیم داخل اکانتمون. سمت راست ما که یک لیستی میبینید با قیمت هست، اینجا لیست ارزهای ماست، واچ لیست ماست که بهتون گفتم برای واچ لیست ما از داخل کوین مارکت کپ ارزهای مد نظرمون اسمشون انتخاب میکنیم تا بتونیم اینجا اضافه کنیم. در ادامه کلیپ بهتون میگم که این کار چجوری باید انجام بدیم. اول فضا رو بهتون توضیح بدم. این قسمت وسط چارت ماست و این چیزایی که سفید و قرمز میبینید کندل های ما هستن که مربوط به ارز بیت کوین هستن و ما داریم چارت بیت کوین رو نگاه میکنیم. در حالت دیفالت که شما اول کار ثبت نام میکنین صفحه سفیده، کندل ها به رنگ سبز و قرمز هستن، سبز ها صعودی هستن و قرمز نزولیه و بعد میتونید یک کلیک راست روی صفحه انجام بدید، برید داخل قسمت ستینگ و از این قسمت بک‌گراندتون رو عوض کنید، سفید کنید، مشکی کنید، هر چیزی که خواستید و رنگ کندل هاتون رو هم از قسمت سیمبل اینجا میتونید تغییر بدید. من سبزش میکنم که مثل چارت شما باشه و بعد بریم سراغ توضیحاتمون. به حالت دیفالت سبز و قرمز به این صورته. یک گزینه این پایین براتون فعال میشه، سبز و قرمز شبیه خود کندلاست، بهش میگم والیوم. اینو میاد سمت چپ مثل اینجا میبینی SMA نوشته، اون والیومه. یه گزینه ضربدر داره، ضربدر رو میزنید خاموشش کنید چون باش کاری نداره. نوار سمت چپ نوار ابزار ماست که گزینه‌های مختلفی مثل لاینا و ابزارهای مختلف رو در اختیار ما میذاره. مثلا میخوایم خط بکشیم میایم از اینجا میکشیم، خطوط افقی کار داریم باش، هوریزونتال لاینا که یه خط سرتاسری برای ما ترسیم میکنه و این خط یک طرفه است. اگر کلیک راست کنیم روی صفحه یه گزینه داره ریموو دراوینگ، اینو بزنیم هرچی رو چارتمون داشتیم پاک میشه. پس سمت چپ نوار ابزار ماست، ابزارهای مختلف که دونه دونه‌شو به وقتش با هم دیگه کار میکنیم مثل لانگ و شورت. این قسمت براش داریم، اگر بخوایم چیزهای مختلفی ترسیم کنیم بکشیم از اینا استفاده میکنیم. گزینه ارو رو داریم که بخوایم فلشی چیزی دست کنیم که در ادامه احتمالاً ازش استفاده میکنیم برای تدریسمون. موارد دیگه مثل خطکش که بخوایم اندازه بگیریم از اینجا تا بالا چند درصد رشد داشته یا چند درصد ریزش داشته، از این بالا تا پایین میزنیم و برامون زده. به عنوان مثال 53 درصد ریزش داشته. گزینه آهنربا که بعداً بهتون میگم کاربردش چی هست. این بالا رو دقت کنید نوشته BNB USDT، یعنی ما چارت BNB به USDT رو داریم میبینیم. اینجا نوشته D، این مربوط به تایم فریم ماست، نوار بالا این گزینه. اگر بیایم روش و گزینه‌های مختلف رو بخوایم انتخاب کنیم، به عنوان مثال 1 ساعته رو میزنیم. دقت کنید یه دونه ریست چارت میزنم که بهتر ببینیم.
تایم فریممون عوض شده. این تصویری هم که داریم میبینید تا اینجا رو بیشتر چارت رو به ما نشون نمیده به خاطر اینکه اکانت رایگانه و الان تایم فریم 1 ساعته رو میبینید. اگر بهتون گفتم که تایم فریم 4 ساعته رو میخوایم ببینیم، باید بیاین اینجا کلیک کنین روی 4 ساعته و چارت تایم فریم 4 ساعته رو ببینید. هر تایم فریم چارت متفاوتی داره و شکل کندلاش متفاوته، سایزش متفاوته، روندش ممکنه تغییر کنه و تایم فریم هفتگی تفاوت داره. با دکمه اسکرول موس ما میتونیم اینو کوچیک و بزرگ کنیم و این قسمتی که میبینید نوار سمت راست یه سری عدد داره، این قیمت های ماست. یعنی موس رو که تکون میدیم به عنوان مثال اینجا 823 ممیز $2، میام بالاتر 895 ممیز $1. این بالا پایین کردن موس رو که میبینید سمت راست روی نوار قیمت داره تغییر انجام میشه. مثلا ما بخوایم بفهمیم این بالا این نوک چه قیمته، موس رو میاریم اینجا سمت راست زده 653 ممیز $6. قیمت ها به دلار هستن، به همون تتر هستن که با دلار بهتون گفتم قیمت یکیه و تفاوتی نداره. گزینه‌های دیگه که این بالا داریم، عکس کندله که به روش هم میریم نوشته برای ما کندل. یه دونه کلیک روی این میکنیم، شکل‌های مختلف چارت ما میتونیم داشته باشیم به صورت لاینی و شکل‌های متفاوت که ما با حالت کندل کار داریم، اینو اصلا تغییر ندید. گزینه بعدی اندیکاتورهای ما هستن که بعداً بهتون میگم چه کاربردی دارن و چجوری باید کار کنیم. بقیه موارد هم کاری نداریم. بعضی از اندیکاتورها که اضافه میکنیم به چارتمون میاد سمت چپ، پس اینجا این قسمتی که داره مستقل میکنه اینجا جاییه که اندیکاتورها اضافه میشن یا این پایین اضافه میشن و با گزینه ضربدری که دارن وقتی میزنیم اون اندیکاتور پاک میشه، به صورت موقت از روی چارتمون پاک میشه و میتونیم حذفشون کنیم. همزمان هم بیشتر از 3 تا اندیکاتور روی چارتمون نمیتونیم داشته باشیم مگر اینکه اکانت پرمیوم و پولی رو تهیه کرده باشیم. پس گفتیم این نوار سمت راست نوار قیمت ماست و وقتی هم روش کلیک کنیم، یعنی کلیک کنیم و نگه داریم و بالا پایین کنیم، میتونیم این سایز چارت رو تغییر بدیم. ولی وقتی میخوایم به صورت استاندارد سایز چارت و کندل رو ببینیم، یه دونه کلیک راست میکنیم، ریست چارت رو میزنیم و سایز واقعیش رو میبینیم و فقط با اسکرول موس اینو میتونیم عقب جلو کنیم. اگر از اینجا گرفتیم کوچیک و بزرگ کردیم دیگه از اون حالت استاندارد میاد بیرون، ولی تا یه حدیش منطقیه، چون یه وقتایی از تو تایم فریم پایینتر میخوایم تعداد کندل بیشتری ببینیم. مثلا الان چیزی معلوم نیست، یه دونه ریست چارت میزنیم تایم فریم 15 دقیقه و میخوایم اینو از دور ببینیم، اسکرولش میکنیم از دور میبینیم. این کارو با اسکرول موس انجام میدیم و دید بهتری میتونیم داشته باشیم نسبت به چارتمون. جلسه کندل ها برسیم بهتون میگم داستان کندل ها اصلا چیه، به چه صورت باید کار کنیم. الان فقط با خود فضای چارت و تریدینگ ویو داریم کار میکنیم که باهاش آشنا بشیم و بدونیم چی به چیه. مورد بعدی که میخوایم راجع به صحبت کنیم این نوار پایینه. بچه این نوار پایین تاریخ و ساعت و همه چیزو به ما نشون میده. مثلا میخوایم بفهمیم اینجایی که موسو دارم تکون میدم کندل هست، من یه علامت بذارم بهتر متوجه بشید. مثلا میخوایم بدونیم اینجایی که دایره نارنجی کشیدیم چه تاریخی بوده، اینجا قیمت چقدر بوده. موس رو تکون میدم میارم اینجا، قیمت نوشته 43.2. سمت راست نوار رو ببینید تغییر میکنه، اینجا نوشته 41.7. الان همین رو به صورت افقی بیایم پایین، روی نوار پایین نوشته MON 11 جان 21، یعنی ماندی دوشنبه 11 ژانویه سال 2021 اگر اشتباه نگفته باشم. خب و تاریخش رو به ما نشون داده. ما داخل هر تایم فریمی باشیم اینو داریم، فرقی نداره. به عنوان مثلا داخل تایم فریم 1 ساعته هستیم، میخوایم مثلا این قسمت رو بفهمیم چه تاریخی بوده چه ساعتی بوده. موسو میاریم اینجا، زده روز جمعه 11 آگوست سال 2023 ساعت 14 ساعت 2 بعد از ظهر. این کندل اینجا مربوط به این بود. پس موسمون رو تکون میدیم، این سمت راست قیمت رو به ما نشون میده، این پایین تاریخ و ساعت رو به ما نشون میده، اطلاعاتی که میخوایم رو به دست میاریم.
اما این سمت راست، این لیست جریانش چیه؟ این همون واچ لیست ماست که ما خیلی باش کار داریم. من اول چارت رو خلوت کنم. اینجا بالا نوشته مستر سیگنال که اسم اکانتمو زدم. این قسمت علامت به علاوه رو داریم. از اینجا ما میتونیم واچ لیستمون ارزایی رو بهش اضافه کنیم یا پاک کنیم. اگر بخوایم چیزی، البته بخوایم پاک کنیم، میایم اینجا زبده رو میزنیم پاک میکنیم. در واقع برای اد کردنه که اینو یه دونه کلیک روش میکنیم، ارز مد نظرمون رو تایپ میکنیم. به عنوان مثال OMG. به عنوان مثال ارزی که میخوایم تایپ کنیم اسمش OMGه. یه دونه OMG تایپ میکنیم. بعد بهتون گفتم هر چیزی که معامله میکنیم به تتر معامله میکنیم. علامت اختصاری تتر چی بود؟ USDT. بعد از OMG بدون فاصله تایپ میکنیم USDT. دقت کنید چند تا USDT اومد. داستان این چیه؟ ببینید اینجا نوشته OMG، اینجا اسم کاملش نوشته و به تتر، یعنی معامله به تتر. اینجا اومده نوشته اسپات کریپتو بایننس، صرافی بایننس، و اینجا برای من زبدر زده، یعنی داخل لیستم دارم. اگر نداشته باشم باید به علاوه باشه، یعنی رو به علاوه میزنید میاد داخل لیستتون. حالا شما شاید براتون سوال باشه ما کدوم اینو انتخاب کنیم؟ شما همیشه روی بایننس انتخاب کنید، چون بزرگترین و در اصل الان مرجع اصلی قیمت های ما صرافیه که معتبرترین قیمت ها رو میتونیم به دست بیاریم بایننسه. ولی برای تریدتون بهتره اگر صرافی خاصی رو دارین فعالیت میکنید همون صرافی رو پیدا کنید و به لیستتون اضافه کنید. ولی من پیشنهاد میکنم بایننسش رو حتما داشته باشید و استفاده کنید و سعی کنید صرافی رو کار کنید که قیمتاش با قیمت بایننس خیلی نزدیک باشه، تفاوت زیادی نداشته باشه. چون مثلا صرافی OKX یا بای بیت ممکنه یکم تفاوت قیمت داشته باشه نسبت به بایننس. پس از این قسمت به علاوه رو بزنیم، هر کدومون بزنیم برامون میاره. مثلا اینجا میخوایم بزنیم ارز CRV، میخوایم به لیستمون اضافه کنیم، USDT رو جلوش تایپ میکنیم USDT و مجددا من بایننسش رو دارم. اگر بخوام صرافی های دیگر رو اضافه کنم به علاوه رو میزنیم و میاد داخل لیستمون. پس از این قسمت ما واچ لیستمون رو میتونیم بچینیم. اونایی که داخل کوین مارکت کپ انتخاب کردیم رو میایم اینجا وارد میکنیم، دونه دونه اسمشون رو میزنیم، USDT رو جلوشون تایپ میکنیم، بعد میایم از اینجا گزینه به علاوه رو میزنیم و در نهایت به لیست سمت راستمون اضافه میشه. اینجا قیمت رو زده بچه ها، این اولین گزینه از سمت چپ که عددا رو میبینید قیمت اون ارزه. این ورم که درصد نشون میده که چند درصد رشد و ریزش داشتن، چطور بوده وضعیتشون. البته که ما اصل اون رشد و ریزش رو اینجا خطکش میندازیم نسبت به اون قسمتی که میخوایم، مثلا تا این سقف یا این کف اینجوری اندازه گیری میکنیم و مشخص میکنیم. از تا اینجا نسبت به واچ لیست هم آشنایی پیدا کردین، فهمیدین چه جوری باید انتخاب کنید. واچ لیست خود من رو دارید داخل تصویر میبینید و اگر واچ لیست خوبی نتونستید برای خودتون بچینید حتما دایرکت بدید، درخواست بدید به پشتیبانی. داخل کانال عمومی سعی میکنم براتون بذارم، اگر درخواست زیاد بود حتما براتون قرار میدم و میتونید از واچ لیست من استفاده کنید. ولی این یه چیزیه که به سلیقه خودتون باید بچینید، چون چارت‌های مختلف داریم و باید ببینید خودتون با کدوم ارزا با کدوم چارت ارتباط بهتری میگیرید. ما اینجا با کلیت چارت و چیزایی که نیاز داشتیم آشنا شدید، میدونید چجوری باید با تریدینگ ویو کار کنید. برای تمرین این جلسه حتما بیاین این ابزارهای لاین رو استفاده کنید، مثلا روی چارتتون خط بکشید دستتون آشنا بشه تا به اون جلساتی که مربوط به خط روند و اینجور داستانا هست برسیم و بهتون بگم چجوری باید ترسیم کنید. یه سری تنظیمات داریم که اینا رو حتما انجام بدید. مثلا اینجا میبینید کندلی که بازه نوشته BNB USDT رنگش الان قرمز شد، داره حرکت میکنه. اینا رو ممکنه روی چارتتون فعال نباشه، میرید داخل قسمت ستینگ، قسمت استاتوس لاین، این موارد رو حتما تیکش رو حواستون باشه که فعال باشه. اینا نیاز میشه و این گوشه براتون
یه سری اطلاعاتی میده که خیلی خوبه بهتون کمک میکنه. و قسمت اسکیل هم سعی کنید به همین صورت باشه، چیزای دیگر اصلا دست نزنید، تنظیمات رو به هم نزنید. و همینطور این قسمت تریدینگ و این آپشنایی که اینجا هست حتما چک کنید براتون فعال باشه. برای اینکه تم چارتتون هم انتخاب کنید یه دونه کلیک راست میکنید، کالر تمو میزنید، لایت باشه به این صورت میشه و اگر بزنید روی دارک به این صورت میشه، مشکی میشه، میتونید استفاده کنید. این دیگه سلیقه‌ایه ولی بهتر مشکی بذارید چون داخل شب در حالت لایت نورش خیلی زیاده و چشمتون رو اذیت میکنه، در بلند مدت واقعا اذیت میشه. کلیت تریدینگ ویو همین بود و در جلسات آینده که میخوایم آموزش‌های جدی رو راجع به ترید و تحلیل شروع کنیم این ابزارهای سمت چپ و بالا رو بهشون نیاز داریم و بهتون میگم هر کدوم رو با چجوری استفاده کنیم، به چه دردمون میخورن و میریم جلو تا انشالله به جلسات تحلیل و ترید برسیم. فقط میخوام بهتون بگم که به همین سادگی کار کردن با تریدینگ ویو چیز عجیب غریب و وحشتناکی نداره. اینا هم اگر الان براتون خیلی وحشتناکه، جلسات بعدی متوجه میشید که خیلی ساده است و اصلا چیز عجیب غریبی نیست و خیلی راحت میتونید باهاش کار کنید. خیلی ممنون که همراه من بودید. همین الان بعد از دیدن این کلیپ برید اکانت تریدینگ ویوتون رو بسازید، واچ لیستتون رو درست کنید چون بهتون آموزش دادم از سایت کوین مارکت کپ ارزهای مد نظرتون رو انتخاب کنید، بیاید اینجا گزینه به علاوه رو بزنید و دونه دونه به لیستتون اضافه کنید که یه واچ لیست خوبم داشته باشید. اول کار که تریدینگ ویو رو نصب می‌کنید یه سری ارز مثل سهام اپل اینجا هست که مربوط به بازار فارکسه، اونا رو میتونید زبدرش رو بزنید و حذفشون کنید، اصلا استفاده نداریم از اونا و فقط قراره با کریپتویا کار کنیم.